منفرد هستم. به تمام عزیزانی که طرفدار امیر تتلو هستن یک خبر خوب دارم براتون که تو یک سال خورده دیگه امیر تتلو آزاد میشه و تو 2 سال آینده کنسرت در ایران میذاره. این اخبارا رو توجه نکنید، چه اخبار خارج از ایران، چه اخبار داخل ایران که چه میدونم 5 سال زندانی بریدیم، 4 سال زندانی بریدیم. نه، ببینید توماج صالحی هم گفتن که اعدام میکنیم. من همون لحظه اومدم گفتم که دروغ، توماج صالحی اعدام نمیشه، آزاد شد. اینا میان هی میگن که مثلا جرم میبندن به یه شخصی، بعد مثلا عفو میدن که بگن ما خیلی بخشش کردیم، ما خیلی بزرگیم، مثلا بخشش میکنیم. این مسئله امیر تتلو تو یک سال خورده دیگه آزاد میشه. چه کسی هم که طرفدارش نیستن هیچ دوست نداره که این شخص روی زندان باشه. واقعا هنرمند خوبیه، جاش خالیه، چون انقدر دیگه آشغال خون زیاد شده که جای خالی امیر تتلو واقعا داره احساس میشه. و اینکه بهتون بگم نگران نباشید، آزاد میشه و کارهای جدید میده بیرون. مطمئن باشید. حالا عزیزانی که منو میشناسن میدونن که تمام خبرهایی که من دادم تا الان به امروز همه حقیقت داشته و درست بوده. من موثق